سلام، من احتشام هستم، راوی چنل نغمه غمگین. داستانی که براتون میخوام روایت کنم داستان زندگی عسل هستش. با حرفای نیشدار پدر و مادرم اعتماد به نفسم و به طور کل از دست داده بودم. به جای توکل به خدا و تلاش برای حل مشکلم یه تصمیم اشتباه گرفتم. 16 سالم بود که دچار سوختگی شدید شدم. از ناحیه هر دو دست، از ناحیه شکم خیلی آسیب دیدم. دستام بعد سوختگی خیلی کریح شده بود، خیلی زشت. همه از نگاه کردن به ظاهر دستام وحشت داشتن. از شدت درد شب و فریاد می زدم. مامان برای اینکه دردم آروم بشه به من تریاک داد تا مسکن دردام باشه، غافل از اینکه این خودش یه درد بی‌درمونه. کم کم به کشیدن تریاک عادت کردم. به بهانه سوختگی، درد روزی چند بار مصرف می‌کردم. با اینکه پدرم وضع مالیش خوب بود، هیچ اقدامی برای درمان سوختگیام نمی‌کرد. مجبور شدم با ظاهرم کنار بیام، با رویاهام ودا کنم. حتی با اینکه چیزی به دیپلم گرفتنم نمونده بود، بعد اون اتفاق خیلی بد درس و مدرسم رو رها کردم و خونه نشین شدم. با ازدواج خواهرم سرزنش‌های پدر و مادرم شروع شد. من اون زمان فقط 18 سال داشتم، ولی به خاطر سوختگی، اعتیاد خیلی منو آزار میدادن. با حرفای نیشدارشون آتیش به جونم مینداختن. چاره‌ای نداشتم به جز اینکه صبر کنم، سکوت کنم. دائم پدر و مادرم خواهرمو به رخم میکشیدن. میگفتن تو بی‌عرضه‌ای. ببین خواهرت ازدواج کرد، ما تا کی خرج تو و مواد تو بدیم؟ نونخور اضافه لازم نداریم. هرچه زودتر باید شوهر کنی و از این خونه بری. با حرفای نیشدارشون اعتماد به نفسم و کلن از دست دادم. این شد که با مردی که 25 سال با من اختلاف سنی داشت ازدواج کردم. 2 ماه هم قبل عقدمون مواد مخدر رو کلن کنار گذاشتم تا حداقل تو آزمایش اعتیاد مشخص نشه که من معتادم. پدر و مادرم منو دست خالی بدون هیچ جهیزیه‌ای روونه خونه بخت کردن. خونه بخت که چه عرض کنم، خونه بدبختی. زندگی خودم به اندازه کافی داغون بود. حالا این زندگی داغونم رو زندگی یه زن دیگه ای بنا کردن. شوهرم اصلا به زندگی دومش بها نمیداد. اگه حرفی میزدم با کمربند به جونم میافتاد و سیاه و کبودم میکرد. بیشتر شبا تو خونه تنها بودم. به سقف نگاه میکردم. گوسفند میشمردم تا خوابم ببره. نمیدونم اسم همسر رو باید بذارم روش. هر وقت فیلش یاد هندوستان میکرد به من سر میزد. همیشه سرم منت میذاشت که منو نجات داده، با من ازدواج کرده، وگرنه به خاطر سوختگی دستام اصلا کسی حاضر به ازدواج با من نبود. من از همون اولم ازش بدم میومد. از طرفی هم برای اینکه کتک نخورم لال شده بودم. هرچی میگفتم چشم. روزای سیاه زندگیم یکی پس از دیگری سپری شد. فرزندم و باردار شدم. اون حتی تو دوران بارداریم تنها گذاشت منو. تأسف انگیزتر این بود که اونقدر احمق بودم که نفهمیدم شوهرم به شیشه معتاد شده. من از گشنگی مجبور بودم تو خونه های مردم کار کنم، با اینکه اصلا من سنی نداشتم. ولی هر کسی به دستای چروک و سوختم نگاه میکرد خیلی دلش برام میسوخت. بعد از اینکه پسرم به دنیا اومد، شوهرم این بار تریاک به من داد تا دردای زایمانم کمتر بشه. دوباره شدم همون آدم معتاد قبلی. شوهر نامردم کاملا ما رو رها کرده بود. رفته بود پیش زن و بچه قبلیش. هر وقت خمار بود می اومد خونه بدون اینکه به بچهش توجهی کنه. به زور و کتک پول می گرفت و همه زحمتم و دود هوا می کرد. برای فراموشی بدبختیام روز به روز مصرفم زیادتر می شد. تو اوج جوونی
مواد مخدر دراگ منو داغون کرد. خانوادم نه قبل ازدواج نه بعد ازدواج حمایتم نکردن. میدونستن سرنوشتم سیاهه، میدونستن بدبختم، خودشونو زدن به نفهمی، تهدیدم کردن. اگه طلاق بگیری خودمون تو رو میکشیم. حالا شما بگید من باید چی کار کنم؟ دوستای عزیزم، ممنونم که به این داستانم گوش کردید. اگه داستانم رو دوست دارید ممنون میشم چنلمو سابسکرایب کنید و به دوستاتونم معرفی کنید. جهت بیشتر دیده شدن این ویدیو رو لایک کنید. خدا نگهدار.